دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. شنیدن اسم دانیا دلهوره به جونم انداخت. محمد با هرس گفت: کی اون مرده که چه شرونو دعوت کرده؟ به محسن گفته بودم نمیخوام دیگه ببینمش. مرد جوون شونه‌ای بالا انداخت. یادت که نرفته. خانومش با سارا خیلی صمیمیه. دیگه حرفای خانوما رو نمیشنیدم. تمام بدنم میلرزید و میخواستم هرچه زودتر از اونجا برم. حتی اگه 1% احتمال داشت دانیالی که اسمی بردن همون دانیالی باشه که من میشناسم، نباید اونجا میموندم. از جام که بلند شدم محمد با تعجب گفت: چیزی شده؟ به سختی جلوی لرزش صدامو گرفتم و گفتم: میشه بریم؟ نگران خواهرمم. آبستنه و تنها. با تعجب گفت: بریم؟ ما تازه رسیدیم. حداقل 1 ساعت بمونیم بعد. داشت گریم میگرفت. نیومدن الهه به خونه و خبر گرفتن تلفنی از سال عباس شاید به این دلیل بود که داشت واسه این مهمونی حاضر میشد. از طرفی دانیال مهندس بود. در حالی که اشک تو چشمم نشسته بود و دل و رودم داشت به هم میخورد و از فکر رو شدن دستم داشتم دیوونه میشدم، چنگی به کیف دستیم زدم و با التماس گفتم: دلم شور خواهرمو میزنه. تو رو خدا اگه میشه بریم. محمد که حال غریب منو دید سری تکون داد. باشه اینجوری نکن. فقط صبر کن محسنو پیدا کنم بهش بگم کاری پیش اومده تا یه وقت دلخور نشه. از جا بلند شدیم و برای پیدا کردن محسن و همسرش به سمت در خروجی رفتیم. با خودم گفتم این اولین و آخرین باری بود که از مخمصه نجات پیدا کردی. این رابطه رو هر جور شده تمومش کن و این دندون لقو بکن. به سمت در ورودی رفتیم. نرسیده به در بود که چشمم به محسن و همسرش افتاد. جلوی در ایستاده بودن و با کسی خوشو بش می‌کردن. محمد گوشه آستینمو گرفت و سرشو کشید سمت گوشم و گفت: خوبی پوران؟ خوب؟ نه، اصلا خوب نبودم چون مردی که داشت با محسن احوال پرسی می‌کرد دانیال بود. هنوز ما رو ندیده بود چون سرش گرم احوال پرسی بود. نگاهی به اطراف انداختم. باید از اونجا میرفتم. حتی شده بدون محمد. تمام بدنم یخ کرده بود و اونقدر ترسیده بودم که مغزم کار نمی‌کرد. همه چیز تو یه لحظه اتفاق افتاد. دانیال همراه الهه در حالی که دست به دست هم بودن وارد سالن شدن و من دیگه راه فراری نداشتم. قلبم تون تون میزد و انگار گوشم کیپ شده بود. چشمامو رو هم گذاشته بودم تا بلکه معجزه‌ای رخ بده و از کنارم بگذرن و نبیننم. اما سنگینی نگاهی رو خودم احساس کردم و چشمامو باز کردم. دانیال با دیدن من چشماش گرد شده بود و با تعجب نگام میکرد. محسن که ما رو دید جلو اومد. دستی به شونه دانیال زد و گفت: بانی خیر به شما آشتیتون بدم. حس میکردم کل سالن داره دور سرم میچرخه. الهه هم منو دیده بود و با تعجب نگام میکرد. محسن اشاره‌ای به من کرد و گفت: معرفی میکنم. پوری نامزد محمد. دانیال چشماشو ریز کرد. صورتش یهو برافروخته شد و با خشمی عجیب رو به من گفت: تو چه غلطی کردی؟ اینجا چه غلطی میکنی؟ و تو چشم هم زدنی به سمتم حمله ور شد. چنگی به گردنم زد و منو محکم پرت کرد وسط سالن. الهه جیغی زد و محمد سری به سمت دانیال حمله ور شد. چه غلطی میکنی؟ به چه حقی دست رو نامزد من بلند میکنی؟ تمام تنم درد میکرد و خودمو مستحق این رفتار میدیدم. دانیال 2 دستی محمد هل داد عقب و دوباره به سمتم حمله ور شد. پا گذاشت روی زانوم و فریاد زد: چه غلطی کردی؟ سلیته یه هرزه. دور از چشم ما داری چه غلطی میکنی؟ کل آدمای حاضر در مهمونی دورمون جمع شده بودن و من جز گریه کردن کاری نمیتونستم انجام بدم. دنیا رو سرم خراب شده بود و چشمام سیاهی میرفت و احساس میکردم دیگه آدمای دور و برمو نمیتونم واضح ببینم. الهه بازوی دانیالو گرفت و با گریه گفت: نکن دانیال، بیا بریم حرف میزنیم. محمد دوباره از جا بلند شد. خواست به سمت دانیال حمله کنه که 2 نفر از دوستاش گرفتنش و مانع شدن. محمد فریاد زد: پدرتو در میارم دانیال. به چه حقی با نامزد من اینجوری حرف میزنی؟ دانیال اما با خشم به سمت محمد برگشت و صداش به آسمون رفت: نامزد تو؟ این زنی که یه هر جایی نامزد توئه؟ محمد باشی و اون وقت گول دروغای یه دختر بچه مدرسه‌ای رو بخوری؟ ادای زرنگیت گوش عالم و آدمو پر کرده بود. میدونی این دختر کیه؟ میدونی اینی که داری سنگشو به سینه میزنی چه نسبتی با من داره؟
تموم بدنم عین بید میلرزید. کاش میمردم و تو همچین شرایطی قرار نمیگرفتم. شرایطی که خودم با نادونی تموم و با حماقت و وسوسه شدن به وجود آورده بودم. کاش هیچ وقت پای دلم نرفته بودم. کاش و ای کاش. محمد حق به جانب سینه سترب کرد جلوم و گفت هر نسبتی داره. من دوستش دارم. تو هم نمیتونی مانع این رابطه و دوست داشتنم بشی. با خشم دست دوستش رو عقب زد و گفت ولم کن. کاری به اون ندارم. و خواست به سمت منی که تو خودم جمع شده بودم و گریه میکردم بیاد که دانیال داد زد این دختر زن برادر منه. زن عقدی و شرعی و قانونیش. میفهمی احمق؟ زن برادر منه. اینو که گفت محمد میونه راه از حرکت ایستاد و با بهت به سمت دانیال برگشت. صدای پچ پچ آزارم میداد. دلم میخواست چشم ببندم و وقتی چشم باز کردم از این دنیا رفته باشم. نه دانیالی بشناسم، نه عباسی و نه محمدی. از دور حقیق نفسم بالا نمی اومد. محمد با صدای خفه‌ای گفت مزخرف میگی. دروغ میگی مردک. دانیال اما با اون صورت قرمز و رگ گردن باد کرده گفت از خودش بپرس. یالا ازش سوال کن. خاک بر سرت پوری. خاک بر سرت که عین گل نگه داشتیم اون وقت اینطور به همون نارو زدی و خائن از آب در اومدی. صدای پچ پچا داشت دیوونم میکرد. هر کسی حرفی میزد و این وسط هیچ کس حقو به من نمیداد. همه حرفای دانیالو باور کرده بودن. خب حقم داشتن. دانیال رفیقشون بود. محمد نزدیکم شد. جلوم زانو زد و با صدای خفه نالید دروغ میگه. مگه نه؟ پوران نگام کن بگو که دروغ میگه. و منی که حتی روی بالا گرفتن سرمو نداشتم میونه گریه و حقیقام با صدایی که انگار از ته چاه در میومد گفتم منو ببخش. بد کردم. انگار جون از تنش رفت. زانوهاش سوس شد و نشست روی زمین. گریم شدت گرفت وقتی محمد با صدای ضعیفی گفت دوستت داشتم. لعنتی من دوستت داشتم. چطور تونستی با من این کارو بکنی؟ تو شوهر داشتی و با من سر وعده می اومدی؟ شوهر داشتی و منو عاشق خودت کردی؟ دانیال در حالی که 2 نفر از دوستاش گرفته بودنش با عصبانیت فریاد زد گول خوردی بچه زرنگ. خیر سرت همه رو حریف بودی. اما از یه دختر بچه دهاتی بی سواد گول خوردی. تمام تنم درد میکرد. هر جمله دانیال انگار تازیانه‌ای بود که به تن من میخورد. و البته که من مستحق بدترین کلمات بودم. این بلایی بود که خودم سر خودم آورده بودم. این خطایی بود که من خود خواسته کرده بودم. محمد به سختی از جا بلند شد. انگار جونی به تن نداشت چون حس کردم زانوش سوس شد و یکی زیر بغلش رو گرفت. احساس میکردم کمرش دلا شده. من چه بلایی سر این جوون آورده بودم؟ چی کار کرده بودم با زندگیش؟ تو دلم به خودم لعنت میفرستادم و زار میزدم و گریه میکردم. الهه اما تنها کسی بود که تو اون جمعیت دلش به حال من سوخت. نزدیکم شد و زیر بازومو گرفت و آهسته زمزمه کرد چی کار کردی پوری؟ چی کار کردی با زندگیت؟ نفسم بالا نمی اومد. از شدت گریه چشمام میسوخت و روی نگاه کردم به چشم هیچ کدومشون رو نداشتم. حالا میفهمیدم اون دلهوره و استراب و اون حس عجیبی که به هم میگفت به این مهمونی نذارم چی بود. اما من احمق مصرانه سر تصمیمم موندم و آخر به این مهمونی اومدم و اینطور خودم رو بدبخت کردم. محمد با صدای خفه‌ای گفت بد کردی. خیلی بد کردی. این اوج نامردی بود. دوستت داشتم. از جونم بیشتر میخواستمت. کلی برنامه ریخته بودم واسه آینده. نابودم کردی پوران. نابودم کردی. اینو گفت و عقب رفت. با گریه سرمو بالا گرفتم. انگار تکیه از جونم داشت میرفت. انگار تموم قلب و احساسم داشت میرفت. دلم میخواست داد بزنم و به همه بگم چرا دل دادم به دل این مرد. اما نتونستم. سکوت کردم و تا لحظه آخر تماشاگر مردی شدم که داشت جون و قلب و احساسمو با خودش میبرد. با همون حال خرابم دیدم که محمد با قدمای لرزون از سالن بیرون زد و سپیده با همون سر و وضع به دنبالش دوید. آخ که قلبم داشت میسوخت. با رفتن محمد انگار منفجر شدم و صدای گریه بلندم کل سالن رو گرفت. الهه با دلسوزی دستورشونم حلقه کرد و گفت نکن پوری. گریه نکن. پاشو که باید بریم. دانیال با تأخیر لگدی به ساق پام کوبید و گفت تن لشتو جمع کن هرزه. یالا گم شو بریم تا همین امشب تکلیفتو روشن کنم. الهه نگاه تندی بهش انداخت و با حرص گفت ساکت شو دانی. بسته. مگه حالشو نمیبینی؟ بعدم کمکم کرد از جا بلند شم. سنگینی نگاه آدما آزارم میداد.
حس می‌کردم همه منو با انگشت نشون میدن و منو خائن و هرزه میدونن. ولی خدا میدونست که من هرزه نبودم. عشق من پاک بود. من با تمام قلب و احساسم محمد رو دوست داشتم. اما چه کنم که زمونه با هم بتا کرده بود. میدونستم حق نداشتم وقتی شوهر دارم پاکش بذارم. اما آخه کدوم شوهر؟ شوهری که عین یه بچه 6-7 ساله مونده بود و منو به زور وارد اون زندگی کرده بودن. من که خودخواسته وارد اون زندگی نشده بودم. به جبر بود. با تهدید بود. تو فکر و خیالاتم بودم و همونطور زار می‌زدم که دستی لیوان آبی به سمتم گرفت. با بغض به اصرار الهه کمی آب خوردم تا راه نفسم باز شه. الهه خم شد و کیفمو برداشت و کمک کرد از اونجا بیرون بریم. مهمونی اون بیچاره ها رو هم من خراب کرده بودم. وارد حیاط که شدیم چشمم به سپیده افتاد. داشت از دم در برمیگشت. انگار نتونسته بود به محمد برسه. به ما که رسید با نفرت نگاهی به من انداخت و گفت: سنی که یه وقیح شوهر داشتی و افتادی دنبال پسر مجرد، چقدر باید یه زن عوضی و هر جایی باشه. الهه نگاه تندی بهش انداخت و منو به دنبال خودش بیرون کشید تا دیگه نتونه ادامه بده. منم اونقدر گریه کرده بودم که نفسم بالا نمی اومد. وارد کوچه که شدیم دانیال توی حرکت ناگهانی به سمتم حمله ور شد و تا الهه خواست مانعش بشه سیلی محکمی به صورتم زد. جوری که گوشم زنگ زد و همه چیز تو نگاهم تیره و تار شد. الهه با خشم بازوی دانیالو گرفته بود. نمیدونست منو بگیره تا نیفتم یا مانع دانیال بشه. بسته دانی. به خدا میذارم میرم اگه انگشتت بهش بخوره. دانیال اما با تهدید گفت: من یه پدری از توی بی پدر در بیارم. ببین چه بلایی به سر تو بیارم. یالا سوار شید. الهه با احتیاط منو سوار ماشین کرد و خودش هم کنارم نشست. عین بید میلرزیدم و انگار تازه چشم و گوشم باز شده بود و فهمیده بودم چه غلطی کردم. زن شوهردار و رابطه با یه مرد مجرد. همش صدای سپیده تو ذهنم تکرار میشد و یاد حرفای توران میافتادم و مجازاتی که میگفت در انتظارمه و حالم رفته رفته بدتر میشد. میدونستم اول و آخر خودم مقصرم، اما مدام تو دلم لعنت به توران میفرستادم که منو تشویق کرده بود تا به این مهمونی بیام. شاید اگر اونقدر تشویقم نکرده بود من خاک بر سر از ترسم به اون مهمونی نمی اومدم. نمیدونم، شایدم می اومدم. دانیال ماشین رو روشن کرد و با هرس گفت: خاک بر سرت. تو از روی مادر من خجالت نمیکشی؟ از پدر من شرم نداری؟ میخوای چی جوابشونو بدی؟ میخوای بگی اونقدر هر جایی بودم که نون خونه شما رو خوردم و رفتم لنگام و الهه صداشو برد بالا: دهنتو ببندانی. ببند. چطور میتونی اینقدر وقیحانه حرف بزنی؟ اون آدما شرایط این دختر رو نمیدونستن. تو که میدونی شوهرش کیه. تو که میدونی این دختر با 1000 دوز و کلک وارد اون زندگی شده. خیال کردی من دروغای پوری رو باور کردم که از خدا خواسته اومده تو این زندگی. نه جونم، من خوب میدونم چه غلطی کردی و با چه ترفندی این دختر بدبخت رو به این روز انداختید. تو هم زبونتو کوتاه کن. مگه نمیگی این دختر شوهر داره؟ خب پس شوهرش هم باید تکلیفش رو روشن کنه. دانیال نیم نگاهی به عقب انداخت و با هرس گفت: خودت هم میدونی عباس عقلش به این چیزا نمیرسه. پس واسه چی مزخرف میگی الهه؟ الهه اما کوتاه بیا نبود. اگه عقلش نمیرسید غلط کردید واسش زن گرفتید. یه دختر بی زبون و بی کس و گیر آوردید، هر بلایی خواستی سرش آوردید. انداختینش توی زندگی با مردی که هیچی از زندگی زناشویی و محبت کردن نمیدونه. اون وقت چه انتظاری ازش دارید؟ فکر نکردید این دختر همش 14-15 سالشه؟ زن می‌خواستید واسه برادرتون، میرفتید یه دختر سن و سالدار بی پول و واسش میگرفتید تا اونقدر دردسر نداشته باشید. چرا یه دختر ترگل برگل 14-15 ساله؟ هان؟ با اعتراض الهه دانیال زبون به دهن گرفت. منم تو سکوت فقط گریه می‌کردم و دعا می‌کردم دانیال نخواد این ماجرا رو به زبیده خانم آقا حجت بگه. و چه خوش خیال و ساده بودم من. جلوی در خونه که رسیدیم دانیال اشاره‌ای به من کرد و گفت: گم شو پیاده شو از ماشین. باید بریم بالا سریعتر تکلیفتو روشن کنم. با ترس و وحشت نگاهی به الهه انداختم. الهه فشاری به دستم آورد و با ملایمت گفت: دانی، یه اتفاقی بوده گذشته. پوری هم پشیمونه. این ماجرا رو همینجا تمومش کن. پوری هم قول میده دیگه همچین خطایی نکنه. مگه نه پوری؟ هنوز هیچی نگفته بودم که دانیال با خشم به سمت الهه برگشت. ساکت شو الهه. هرچی من هیچی نمیگم تو هی بیشتر دخالت میکنی تو این موضوع. این یه موضوعیه که باید با پدر و مادرم حلش کنم. تو برو خونتون. نیاز نیست بیای بالا. الهه اما سری گفت: نمیخوام برم خونه خودمون. میخوام بیام خونه شما.
دانیال با حرص گفت اعصاب منو به هم نریز الهه. این ماجرا شوخی بردار نیست. میفهمی؟ این ماجرا یه ماجرای ناموسیه. میفهمی ماجرای ناموسی یعنی چی؟ این دختر با اون محمد کثافت اونقدر پیش رفته که محمد بهش گفته نامزد. میفهمی؟ خیال کردی من احمقم که سکوت کنم؟ اینو گفت و در ماشینو باز کرد. بازوی منو گرفت و از ماشین پیادم کرد. گریم اوج گرفت. الهه در تلاش بود مانع دانیال بشه. اما دانیال به شدت عصبانی بود. میدونستم مدت هاست دانیال در پی انتقام از منه. و چی بهتر از این موضوعی که به راحتی خودم به دستشون داده بودم. کشون منو به سمت در خونه کشون. درو باز کرد و منو پرت کرد تو حیاط. و خودش صد راه الهه شد. برو الهه. حق نداری تو این ماجرا دخالت کنی. بعدم درو به روی الهه بست. الهه مشت به در میکوبید و فریاد میزد. باز کن دانی. به خدا همه چیو به هم میزنم. دانی، با تو هم. دانیال با خشم یقه لباسمو گرفت و بدون اینکه امون بده به من از جا بلند شم منو به سمت ساختمون اصلی کشون. صدای الهه اما رفته رفته ضعیف‌تر میشد. تو مسیری که منو کشون میبرد مدام حرف وارم میکرد. پدرتو در میارم دختره یه دهاتی. واسه من ادای آدم خوبا رو در میاری. واسه بقیه لنگ لا اله الا الله. خب بی پدر، تو که دنبال همچین چیزی بودی به خودم میگفتی. در حالی که دیگه نفسم بالا نمی اومد از شدت گریه میونه حقیقام گفتم نکن. تو رو جون الهه به کسی نگو. به خدا بچگی کردم. غلط کردم. اصلا اونجوری که تو فکر میکنی نبود. دیگه تکرار نمیشه. قول میدم. با این حرفم یه دفعه یقه لباسم رو رها کرد. محکم زمین خوردم و دستی به آرنج دردناکم کشیدم. دانیال جلوم سانو زد و با صدای آرومی گفت به یه شر دهنمو میبندم و میبرم سوار ماشین شی و بری خونه خواهرت. شطور دیدی ندیدی؟ منتظر نگاش کردم. نیشخند چندشی زد و گفت تا من هستم غریبه چرا؟ دلت شوهر واقعی میخواد خودم هستم. هر وقت بخوای کافی اراده کنی. با حرص نگاش کردم. ازش بیزار بودم. واقعا حیف الهه که عاشق همچین آدم پستی شده بود. توف کردم تو صورتش و با حرص گفتم هر غلطی میخوای بکن. من هرزه و هر جایی نیستم که بخوام دل به دل تو بدم. اینو که گفتم سری تکون داد و گفت آره مشخصه که نیستی. توف تو روت. لیاقت نداری. ببین من چه پدری ازت در بیارم. کاری میکنم که به مرگ راضی بشی. اینو گفت و دوباره یقمو گرفت و کشون منو به سمت سالن برد. تو پاهام هیچ جونی نبود که بخوام سر پا بایستم و خودم برم. در سالنو باز کرد و محکم پرتم کرد داخل. تمام بدنم درد میکرد و سرم تیر میکشید. حس میکردم فشارم افتاده و همه چیز داره دور سرم میچرخه. دانیال در سالنو پشت سرش بست و صداش انداخت رو سرش و فریاد زد زبیده خانم بیا که عروس دست گلتو آوردم. تو کسر 10 ثانیه زبیده خانم هل زده از مهمون خونه به سمت نشیمن اومد. من و دانیالو که تو اون وضعیت دید سیلی محکمی به صورتش کوبید و گفت خدا مرگم بده. چی شده؟ این چه حال و روسیه؟ دانیال لگدی به ساق پام کوبید و با نفرت گفت تحویل بگیر مادر من. 1000 بار بهت گفتم به جای اینکه بری دسته ی غریبه دهاتی رو بگیری بیاری تو این خونه و پول به پاش بریزی تا هار بشه، برو یه زن سن و سالدار رو بیار که قدر عافیت بدونه. زبیده خانم به سمتم اومد. بازومو گرفت و کمکم کرد از جا بلند شم و روی مو بشینم. خودشم با جدیت رو به دانیال گفت چی میگی دانیال؟ میفهمی چی کار میکنی؟ مگه تو نرفته بودی مهمونی؟ این دختر با این حال و روز پیش تو چی کار میکنه؟ رنگ به صورت نداره تفلک. تموم تنش یخه. دانیال پوزخندی زد. اینم فیلمشه. این حیوان، این زنی که یه هر جایی رو من خوب میشناسم. تو هم لازم نکرده دلت واسش بسوزه. آره، من مهمونی بودم. خیر سرم با الهه رفته بودم تو جمع دوستای قدیمیم. اما به محض اینکه وارد اون جمع شدم، به نظرت کیو دیدم مادر من؟ عروس عزیز تو. دختری که سنگ پاکیشو به سینه میزدی. سرکار خانم با یکی از همکلاسیای قدیمی من که از قضا دشمن و رقیب منم هست، دست تو دست هم تو مهمونی جولون میداد. عروس داشت از سر و کوله یه پسر غریبه بالا میرفت. سر به زیر بودناش واسه شما بود و هرزگریاش بیرون از این خونه. بعد اون محمد سگ پدر اومده میگه پوری نامزد منه. زنداداش احمق من رفته با اون پسر ریخته رو هم. 1000 بار بهت گفتم اینقدر به این دختر میدون نده. نزار هار بشه و هر غلطی دلش خواست بکنه. گفتم یه بار که از این خونه رفت بیرون دنبالش برو ببین کدوم گورستونی میره. چی گفتی بهم؟ گفتی دختر چشم و دل پاکیه. میره خونه خواهرش. اصلا از کجا معلوم خواهرش هم تو اون مهمونی نباشه. لابد جفتشون اومدن تو شهر واسه بیبند و باری.
زبیده خانم وحشت زده با رنگ و رویی پریده نگام کرد. اونقدر حقیق کرده بودم که دیگه حتی نمیتونستم کلمه‌ای حرف بزنم و از خودم دفاع کنم. البته چه دفاعی؟ چی میتونستم بگم؟ دانیال دروغ میگفت. همه حرفای دانیال راست بود، جز اون قسمتی که میگفت از سر کول محمد بالا میرفتم. خدا شاهد بود که محمد حتی انگشتشم تو این مدت به من نخورده بود. اما چطور میتونستم ثابت کنم این قسمتو دانیال دروغ میگه؟ چطور میتونستم بهشون ثابت کنم که عشق ما فارغ از اون رابطه‌ای بود که الان تو ذهن اونا میچرخید؟ زبیده خانم با صدای خفه‌ای گفت: چی کار کردی پوری؟ چی کار کردی؟ کم بهت محبت کردیم؟ عین دخترم بودی. چی کار کردی پوری؟ چطور تونستی با آبروی ما بازی کنی؟ چطور تونستی اینطور بهمون نارو بزنی؟ اینا رو گفت و توی حرکت ناگهانی با مشت کوبید تو سرم. جیغ خفه‌ای کشیدم و دست روی سرم گذاشتم. زبیده خانم اما بیرحمانه میزد و نفرینم میکرد. اصلا نگاه نمیکرد به کجا میخوره. دستم رو صورتم گرفته بودم که یه وقت دماغم نشکنه. با سر و صدای گریه من و فریادای زبیده خانم خیلی زود دختر و ربابه سر رسیدن. سیما و ربابه زبیده خانم رو گرفتن و مینا به سختی منو از زیر دستش نجات داد. تو تمام این مدت اما دانیال با خون سردی نشسته بود و همونطور که پاشو رو پاش انداخت دوتا دستشو پشت گردنش تو هم قلاب کرده بود، با پوزخندی روی لباش ما رو تماشا میکرد. مینا وحشت زده گفت: چی شده مادر؟ این چه کاریه؟ دانیال خون سرد با همون پوزخند روی لبش جواب داد: ولش کن اون دختره یه هر جایی رو. لابد حقشه که کتک بخوره. زبیده خانم توفی تو صورتم انداخت و گفت: یالا گم شو، جلو پلاستو جمع کن. گورتو گم کن، برو دهات خودتون. خرچه دانت قیمت نقل و نبات. لیاقت این خونه زندگی رو نداشتی. لیاقت این رفاه و این آسایشی که در اختیارت گذاشته بودیم و نداشتی. لیاقت محبت ما رو نداشتی. زن پسر من بودی اما نمیذاشتی عباس بدبخت بهت دست بزنه که بری خودتو به دیگرون عرضه کنی. خاک بر سرت. خاک بر سر دختره یه هر جایی. یالا گم شو از جلوی چشمم. جون راه رفتن نداشتم، اما جایی برای موندن نبود. زبیده خانومم با حرفاش باعث شده بود هیچ کسی رغبت نکنه حتی به هم نزدیک بشه و کمکم کنه برم بالا. لنگون و با حالی خراب از فله ها بالا رفتم. داشتم به رفتنم از اون خونه فکر می‌کردم، به برگشتنم بده و شنیدن سرکوفتای ننه، به اینکه ننه اگه میفهمی دخترش چه کار کرده چه بلایی سرم میآورد. شایدم دق می‌کرد و می‌مرد. نمیدونم. صدای سرفه های عباس از اتاق به گوش می‌رسید. خواستم به سمت اتاقش برم و ببینم حالش چطوره که صدای قدمایی به گوشم رسید. کسی داشت از فله ها بالا میومد. معطل نکردم و به هر سختی بود وارد اتاق خودم شدم و درو بستم. قلبم تون تون میزد و ترس اینو داشتم که بلایی سرم بیاره. هنوز درو نبسته بودم که مشتی به در اتاق خورد و صدای پرخشم زبیده خانم به گوشم رسید. فقط لباس تنت. شنیدی؟ جز لباس تنت هیچ کدوم از وسیله‌ای که این مدت واسط خریدم و حق نداری با خودت ببری. هرچی پول و طلا بهت دادم و میاری پس میدی. شنیدی؟ سر تا پاتو طلا گرفته بودم، اما تو لایق یه هله پوکم نبودی. با دلهره روی زمین نشستم. از پولی حرف میزد که تقریبا همشو به توران داده بودم. باز جای شکرش باقی بود به طلاهام دست نزده بودم. دوباره مشتی به در کوبید و گفت: تا نیم ساعت دیگه گورتو گم میکنی. نمیخوام با یه زن خائن زیر یه سقف باشم. با غصه از جام بلند شدم. عاقبت گوش کردم به حرفای دلم و اعتماد کردم به حرفای توران از خدا بی خبر رو داشتم میدیدم. چرخی تو اتاق زدم. تقریبا هیچی از خونه پدری نیورده بودم. هرچی بود و زبیده خانم با دست و دلبازی واسم خریده بود. لباس مارایش، کیف و کفش، لباس و پارچه. اون چیزایی هم که از خونه آقام آورده بودم بازم زبیده خانم واسم خریده بود. آهی کشیدم و مقدار کمی از پولی که داشتم و برداشتم و تو کیفم گذاشتم. باید میرفتم. موندن تو اون خونه جز حقارتی که حقم بود چیزی به دنبال نداشت. در اتاقی که باز کردم زبیده خانم رو دیدم. روی مبل نشسته بود و سرشو با دستمال بسته بود. شرمندش بودم. درست اولش با دروغ منو وارد این زندگی کرده بود، اما بعدش در حقم بدی نکرده بود. حقش نبود اینجوری جوابشو بدم. زبیده خانم با شنیدن صدای در چشمشو باز کرد. با دیدنم سری به نشونه افسوس تکون داد و از جا بلند شد. اومد جلوم و دستشو دراز کرد. یالا، طلاها و پولایی که بهت دادم. اشاره‌ای به اتاق کردم و سمسمه کردم: طلاها تو کمده. فقط یه گوشواره تو گوشم بود که یادم رفته بود درش بیارم. اونا هم در آوردم و گذاشتم کف دستش. بغض داشت خفم می‌کرد و
هیچ حرفی برای دفاع از خطای خودم نداشتم. خطایی که خیلی بزرگ بود. اونقدر بزرگ که به این روز افتاده بودم. پولا چی؟ از وقتی نامزد کردی تا الان کم من 3-4 هزار تومان بهت پول دادم. اونا کجاست؟ لب گزیدم و بدون اینکه سرمو بالا بگیرم گفتم خرج کردم. ندارم. با حرص مشتی به سرم کوبید و موهامو کشید. آخی از درد گفتم و اشک نشست روی صورتم. خرج کردی؟ خرج چی کردی؟ خرج ولوگریات، خرج هرزه بازیات، عروس من بودی، پول منو خرج عشق و حالت با یکی دیگه کردی؟ اینا رو میگفت و همونطور که با یه دست موهامو گرفته بود با دست دیگه مشت به صورتم میزد. منم جز گریه بی صدا کاری از دستم ساخته نبود. خوب که خسته شد هلم داد عقب و با حرص گفت تا قرون آخرش رو باید پس بدی. فهمیدی؟ میرم ازش شکایت میکنم به جرم زنا. شاهدم تا دلت بخواد با پول میتونم جور کنم. کاری میکنم تو راهروی دادگاه‌ها اونقدر بری و بیای تا موهات رنگ دندونات بشه. این پولو باید تمام و کمال بهم برگردونی. با حقیق گفتم ندارم. از کجا بیارم؟ چنگی به گردنم زد و با حرص گفت از کجا بیاری؟ تو که راهشو خوب بلدی. هر جایی بودن و ننت خوب یادت داده. برو چوب حراج بزن به تنت. جز این کار دیگه‌ای که بلد نیستی. برو هر کاری بلدی انجام بده و پول منو بهم برگردون. تو لباس بره عین یه گرگ وارد زندگی بچه من شدی که ما رو نابود کنی. فکر کردی من میذارم؟ به خدا کاری میکنم که به مرگت راضی بشی. ناخناشو تو گوشت گردنم فرو برده بود. تمام تنم میسوخت. اما زبونم کوتاه بود و هیچی نمیتونستم بگم. زبیده خانوم چنگی به کیفم زد و بازش کرد. چیزی توش نبود جز یه مقدار کمی پول در حد کرایه رفتنم تا خونه توران. اما زبیده خانوم همونو هم برداشت و کیف خالی رو انداخت جلوی پام. یالا تا عباس بیدار نشده گورتو گم کن. برو بر دل ننت. فکر این که میایم طلاقت میدیم و میری پی عشق و حالت رو هم از سرت بیرون کن. تا عمر داری زن عباسی. البته تو که از اسم تو شناسنامه‌اش هراسی نداری. اینو گفت و هلم داد سمت پله ها. با دست خالی از خونشون پرتم کرد بیرون. که البته حقم داشت. اما من حقیق کنان گفتم هوا تاریکه. لااقل یه پولی بدید بتونم برم خونه خواهرم. با نفرت گفت راه پول در آوردن و باید بلد باشی. کافیه بری سر خیابون. هرچند دیدن قیافت کفاره میخواد. اما شاید پیدا بشه آدمی که از صورت شبیه کفتارت خوشش بیاد. با غصه رو گرفتم ازش. حرفی برا زدن نمونده بود. هرچند نای راه رفتن نداشتم اما چاره‌ای هم جز رفتن نداشتم. وارد حیاط که شدم چشمم به دانیال افتاد. به راحتی روی تابلم داده بود و چشماشو بسته بود. من که میدونستم درد دانیال چی بود. حرص اون از این بود که چرا به جای محمد با اون نبودم. وگرنه واسش مهم نبود به قول خودش ناموسش با کی باشه. انگار متوجه نگاه خیرم شد که چشم باز کرد. منو که دید پوزخندی زد و سمسمه کرد چی بهت گفتم پوری؟ دیگی که واسه من نجوشه میخوام سر سگ توش بجوشه. حالا گورتو گم کن از اینجا. تو لیاقت رفاه اینجا رو نداشتی. با کینه رو گرفتم ازش و به سمت در حیاط رفتم. هوا تاریک بود و من نمیدونستم اون ساعت از شب چطور باید خودمو به توران برسونم. تا سر خیابون رفتم و برگشتم. کجا میرفتم؟ بدون پول چطور خودمو به اون سر شهر میرسوندم؟ برگشتم سمت خونه آقا حجت و رفتم سمت خونه الهه. دیوار به دیوار بودم با خونه آقا حجت. دستم اما جلو نمیرفت که زنگشونو بزنم. ولی چاره دیگه‌ای هم نداشتم. دستای لرزونمو بالا بردم تا زنگ بزنم که یه دفعه در حیاط باز شد و چش تو چش شدم با الهه و مادرش. الهه که منو دید نفس راحتی کشید و رو به مادرش گفت تو برو داخل. حل شد. بعدم دستمو گرفت و منو کشون تو حیاط و با نگرانی گفت چی شد؟ داشتم از بیخبری دیوونه می شدم. گفتم با مادرم بیام دم در بلکه در رو واسم باز کنن. خوب شد خودت اومدی. با بغض سرمو پایین انداختم و گفتم چی میخواستید بشه؟ آقا دانیال 10 تا گذاشت رو چیزی که دیده بود و تحویل مادرش داد. بدون یه ریال پول از خونه‌شون پرتم کردم بیرون. میخواستم برم خونه خواهرم اما نتونستم. یعنی پول نداشتم ماشین بگیرم و تا اونجا برم. کار اشتباهی کردی پوری. یعنی خودت نمیدونستی ته این ماجرا به همچین جایی کشیده میشه؟ نمیدونستی کارت اشتباهه؟ اون پسر بیچاره چه گناهی کرده بود؟ هیچ به حال روز اون فکر کردی؟ مگه میشد فکر نکنم؟ نصف بیشتر عذابی که میکشیدم به خاطر حال روز محمد بود. وقتی با اون حال خراب ترکم کرد و رفت نابود شدم. من تو منجلابی افتاده بودم که رهایی ازش انگار ممکن نبود.
الهه که حال خرابم و دید از تو کیفش مقدار قابل توجهی پول برداشت و گذاشت کف دستم. این باشه پیشت. الان برو خونه خواهرت 1-2 روز بمون. صبر کن زبیده خانم یکم آروم بشه، من خودم میرم باهاش حرف میزنم. راضیشون میکنم برگردی. با گریه گفتم راضی نمیشن. با اطمینان گفت راضی میشن. عباس تو رو دوست داره. بهت وابسته است. نمیتونن همینجور الکی تو رو بفرستن بری. 2 روز که نباشی و ببینن عباس چطور آسیشون میکنه، خودشون میان برات میگردونن. باشه گفتم و ازش تشکر کردم. الهه تا دم در همراهیم کرد و بعد از کلی سفارش راهیم کرد تا برم خونه توران. تا رسیدم خونه توران ساعت از 9 شبم گذشته بود. توران که در رو باز کرد و منو با اون حال و روز دید، سیلی آرومی به صورتش زد و گفت خدا مرگم بده. این چه حال و روزیه؟ بیا تو ببینم. حتی نان نداشتم قدم از قدم بردارم. توران زیر بغلمو گرفت و منو کشون تو اتاقشون. یه لیوان آب قند داد دستم و با ناراحتی گفت رنگ به صورت نداری تو. چی شده؟ پسره بهت دست درازی کرد. بهت گفتم نکنه کاسه زیر نیم کاسش باشه. اما تو زود باور گفتی نه. کمی از آب قند خوردم و با صدای خفه‌ای مختصر ماجرا رو براش گفتم. توران با تعجب گفت راست میگی؟ خب اون پسره اونجا چی کار میکرد؟ همین دانیالو میگم. نکنه تعقیبتون کرده بود. بیرمق گفتم نه بابا. گفتم که انگار از قبل محمدو میشناخت. شانس من بدبختو ببین. تو شهر به این بزرگی و بیدر و پیکری باید دل ببندم به دل مردی که هم کلاسی دانشگاه برادر شوهرم بوده. حالا چی کار کنم توران؟ ننه بفهمه خودت میدونی چی کارم میکنه. توران وارفته نشست کنارم. یعنی به همین راحتی بیرونت کردن؟ بدون یه قرون پول؟ سر تکون دادم و گفتم بله. میگم که از الهه پول گرفتم تا اینجا خودم رو رسوندم. حالا تو بگو چی کار کنم توران؟ توران اخ میکرد. من بگم چی کار کنی؟ مگه وقتی باهاش میرفتی پی خوشی از من راه و چاه خواستی؟ خودت کردی خواهر من. اونقدرم بی‌عرضه بودی که راحت لو رفتی. تو که دم در دیدیش میخواستی زرنگ باشی و زودی خودتو قایم کنی. مگه نمیگی مهمونی شلوغ بود؟ عرضه قایم شدن رو نداشتی؟ حالا که گند زدی اومدی من واسط چی کار کنم؟ اصلا چه کاری از دست من برمیاد واسه تو؟ تهش اینه که یه شب اینجا بخوابی، اونم فردا که مجید اومد باید جمع کنی بری. چی بگم به شوهرم؟ بگم خواهرم شوهر داشته ولی با یه پسر دیگه ریخته رو هم و حالا به من پناه آورده؟ نمیگه لابا تو هم یکی لنگه خواهرتی؟ اشکال صورتمو خیس کرده بود. منو بگو خیال میکردم تورانی که تو این مسیر اینقدر منو تشویق کرده بود و حتی مهمونی اون روزا هم خودش قانعم کرده بود که برم یه راهی جلوی پام میذاره. انگار تازه چشمم باز شده بود و فهمیده بودم هر کسی به من محبتی کرده از سر نیازش به من بوده. زبیده خانم به هم محبت میکرد چون منو واسه تر و خوش کردن پسرش لازم داشت. دانیال گوش چشمی نشونم میداد چون امید داشت من همه جوره در اختیارش باشم و توران که هر از گاهی محبتش گل میکرد و خواهرم میکرد فقط یه دلیل داشت. اونم نیاز مالی. من آروم آروم گریه میکردم و تو فکر و خیالات خودم غرق بودم که توران رو ترش کرد و ادامه داد. با این حساب فاتحه باقی پول رو هم باید بخونم دیگه. خاک بر سرت پوری که با بی‌عرضه بازیات زندگی منو هم نابود کردی. من جواب مجیدو چی بدم؟ بهش قول داده بودم از ده که برگشت پولو بدم بره خونه رو قلمه کنه. با حرص نگاش کردم و گفتم شما که راهشو خوب بلدید. به شوهرت بگو 2 بار آجیل بدزده، پول خونه جور میشه. بذار من امشب اینجا کپه مرگمو بذارم، فردا میرم و فراموش میکنم خواهریم دارم. خواهری که منو فقط واسه پول بخواد و تو گرفتاریا پشتمو خالی کنه، نبودنش بهتر از بودنشه. اینو گفتم و رفتم یه بالش و یه ملحفه برداشتم و پشتمو به توران کردم و سعی کردم بخوابم. اما توران کماکان غرغر کنان گفت خوبه والا، دست پیش گرفتی پس نیفتی. گندشو تو زدی، من باید جمعش کنم. محلش ندادم و سعی کردم بخوابم. اما اونقدر تو سرم فکر و خیال بود که خواب به چشمم حرام شده بود. همش تصویر صورت محمد می اومد جلوی چشمم. وقتی با ناامیدی ازم رو گرفت و ازم جدا شد. تا صبح 1000 بار غلط زدم و خواب به چشمم نیومد. صبح که شد با خودم گفتم حتما الهه میره باهاشون حرف میزنه و شب نشده برمیگردم خونه. اصلا میرم میافتم به دست و پای زبیده خانم. التماسش میکنم منو ببخشه و اجازه بده برگردم. چون اونجوری که من پلای پشت سرمو خراب کرده بودم، حتی دیگه خونه آقامم بعید میدونستم جایی داشته باشم. ساعت حوالی 9 صبح بود که توران با گیجی از جا بلند شد.
صورتش ورم کرده بود و مدام از درد پاهاش ناله می‌کرد و میگفت اینجا یه ذره آفتابم نمی‌بینم. واسه همینه که همیشه همه جام درد می‌کنه. بلند شدم و نشستم. بلا تکلیف بودم و نمیدونستم باید چی کار کنم. به خاطر یه مهمونی و این که نتونستم پا روی دلم بذارم، خیلی مفت و مجانی زندگی ما از اونی که بود سیاه‌تر کرده بودم. تو دلم به خودم لعنت میفرستادم و میگفتم خودت کردی که لعنت بر خودت باد پوری. خودت کردی. توران داشت غرغر کنان نون و پنیر رو از یخچال در می آورد که کسی کلید انداخت تو در اتاق. سری خودم رو جمع و جور کردم و دستی به موهای پریشونم کشیدم. مجید بود. انگار از ده برگشته بود. سلامی کرد و صبونه مختصری خورد و بی حرف رفت سر کارش. با رفتنش توران گفت هی پوری، من به مجید گفته بودم تو به خاطر من میای شب رو پیشم میمونی. واسه همینم واسه بودنت اینجا سوالی نکرد. ولی شب که برگرده چی جوابشو بدم؟ بگم خواهرمو از خونه بیرون کردن؟ بگم امروز فردا تو هم صدقه سر گندکاری خواهرم از کار بیکار بشی؟ با نفرت نگاش کردم. نمیتونستم اونجا بمونم. توران ثابت کرده بود که خواهر نیست و فقط به فکر منافع خودشه. اون از دشمنم دشمن‌تر بود. از جا بلند شدم و کیفمو برداشتم. بدون اینکه لقمه صبحونه بخورم، بی توجه به چندین ساعتی که گرسنه بودم، به سمت در رفتم. توران سری جلو اومد و گفت حالا کجا میری؟ چیه تا بهت میگم بالا چشمت ابروه بهت بر میخوره؟ والا منم راه چاره‌ای ندارم. چی کار کنم؟ با صدای خفه‌ای گفتم هیچی، لازم نیست کاری کنی. به قول تو گندیه که خودم زدم. خودم هم درستش میکنم. در اتاقو باز کردم و بی توجه به صدا زدنای توران از خونه بیرون رفتم. به لطف الهه مقداری پول داشتم و میتونستم خودمو تا جایی برسونم. اول رفتم سراغ الهه. امید داشتم با زبیده خانم حرف زده باشه و کاری برام کرده باشه. در خونه‌شونو که زدم، باغبون در رو باز کرد و گفت الهه با دانیال بیرون رفته. با غصه رفتم و جلوی در خونه‌شون کنار درختی پناه گرفتم و نشستم. عاقلانه ترین کار این بود که برگردم ده. اما برمیگشتم به ننه چی میگفتم؟ واسه همینم کلافه و سردرگم گوشه‌ای نشستم بلکه الهه بیاد و به دادم برسه. حدوداً 2-3 ساعتی گذشته بود و تو اون فاصله آقا حجت از خونه بیرون رفته بود. بعد از اونم ربابه با کلی کیسه خرید رفته بود تو خونه. عمیقاً افسوس می‌خوردم به شرایطی که از دست داده بودم. میتونستم عاقل باشم و به جای اینکه برم دنبال احساسم درس بخونم و پیشرفت کنم. اما من با بچگی همه چیزو خراب کرده بودم. من که میدونستم اون رابطه آخر و عاقبتی نداره. پس چرا زندگی فعلیمو از اونی که بود خرابتر کرده بودم؟ دیگه تقریباً 3 ساعتی گذشته بود که ناامید از اومدن الهه از جا بلند شدم تا فکری به حال خودم بکنم که از دور چشمم به ماشین دانیال افتاد. سری پشت درختی مخفی شدم و منتظر موندم. کمی بعد ماشین جلوی در خونه آقا حجت نگه داشت و الهه و دانیال پیاده شدن. الهه با جدیت رو به دانیال گفت ببین چند بار بهت گفتم دانی، هرگز تو این ماجرا دخالت نمی‌کنی. تو حق نداشتی بری 4 تا دروغ بذاری رو اصل ماجرا و تحویل مادرت بدی. الان که این کارو کردی سکوت می‌کنی تا من درستش کنم. متوجه شدی؟ دانیال اما غرغر کنان گفت چی به تو میرسه که اینقدر از این دختر طرفداری می‌کنی؟ هان؟ الهی بی جواب گذاشتش و وارد خونه شدن. دل تو دلم نبود ببینم ته ماجرا به کجا کشیده میشه. تا نزدیک ظهر خبری از الهه نشد. حسابی خسته شده بودم و هر رهگذری از اونجا رد میشد با نگاه خیرش عذابم میداد. امید داشتم الهه بتونه کاری از پیش ببره. جایی هم واسه رفتن نداشتم. واسه همین همونجا نشسته بودم و منتظر بودم. ساعت حوالی 1 ظهر بود که سر و کله الهه پیدا شد. وقتی مطمئن شدم کسی همراهش نیست به سرعت به سمتش رفتم. الهه با دیدن من با تعجب گفت تو اینجا چی کار میکنی پوری؟ من از صبح زود اینجا. جایی واسه رفتن نداشتم. خواهرمم. سکوت کردم و سرمو پایین انداختم. الهه کلافه گفت ببین پوری جون، من خیلی با زبیده خانم حرف زدم. منتها هنوز از دستت عصبانیه. هیچ جوره هم کوتاه نمیاد. اما امید میگفت دیشب تا صبح عباس بهونه تو رو میگرفته. مجبور شدن قرص خوابشو افزایش بدن تا بلکه خوابش ببره. فقط میتونی دعا کنی عباس به نبودنت عادت نکنه. 1-2 هفته برو پیش مادرت، بذار من باز باهاشون حرف میزنم. با غصه عقب رفتم. امیدم ناامید شده بود. الهه صدام کرد و گفت چطور میخوای برگردیده؟ شونه‌ای بالا انداختم. نمیدونم. خیلی خوب. صبر کن، من یه آشنا سراغ دارم، مسافر کشی میکنه. زنگ میزنم بیاد برسونتت. بیا تو حیاط ما فعلا بمون تا من برم زنگ بزنم. با خجالت پشت سرش رفتم داخل.
الهه رو به باغبون خونه گفت: مشرضا، زنگ بزن برادرت، ببین اگه مسافر نداره جاری منو برسونه تا ده پدریش. مشرضا چشم میگفت و به سمت ساختمون رفت. همین که رفت رو به الهه گفتم: زبیده خانم خیلی عصبانی بود. نه. الهه روی صندلی سفید رنگی وسط باغ نشست و سری تکون داد. خیلی. حقیقتا تا امروز زبیده خانم اینجوری ندیده بودم. هرچند خودشون با 1000 دروغ و داستان تو رو وارد این زندگی کردن، اما آدمیزاد همیشه حقو به خودش میده. بهش گفتم سنت کم بوده، گول خوردی، خودت هم پشیمونی. گفت آسمون به زمین بیاد همچین عروسی نمیخوام. کسی که این آب خوردن اینطور بهمون نارو بزنه 4 روز دیگه بازم این کارو تکرار میکنه. به نظر من برو بذار یکم زمان بگذره. منم سعی میکنم مدام تو رو یاد عباس بیارم. زیر لب ازش تشکر کردم. واقعا دانیا لیاقت این زن رو نداشت. نیم ساعتی طول کشید تا برادر مشرضا اومد و من با کلی شرمندگی از الهه خداحافظی کردم و سوار ماشینش شدم. کل مسیر برگشت به ده و داشتم نقشه میچیدم که به ننه چی بگم. ابدا نمیخواستم بهش بگم منو از خونه بیرون کردن. وقتی رسیدیم به ده هوا رو به تاریکی میرفت. خواستم کرایه رو حساب کنم که مرد گفت: حساب شده. و اونجا بود که فهمیدم کار الهه است. بی نهایت شرمندش بودم. در خونه رو که زدم صدای ننه به گوشم رسید که غرغر میکرد: اومدم. نکن بچه، مگه مرض داری؟ در رو که باز کرد از پشت سرش چشمم به علی افتاد که داشت تو لگن لباسا پا میکوبید و خودش رو خیس میکرد. ننه منو که دید هاج و واج گفت: پوری، تو اینجا چی کار میکنی؟ چه بی خبر اومدی؟ بیا تو. بعدم رو کرد به علی و با خشم گفت: ای ذلیل بشی بچه، نکن. کل حیاتو خیس کردی. و بی توجه به منی که با حالی خراب دم در بودم به سمت علی رفت و گفت: ننه در به درت فقط بچه پس انداختن بلد بود. دریغ از ذره تربیت. هی پوری، چرا اونجا ایستادی؟ بیا تو دیگه. وارد حیاط شدم و در رو بستم. ننه همونطور که سعی میکرد لباس خیس علی رو از تنش در بیاره گفت: اوقور بخیر. چی شده اومدی به ما سر بزنی؟ با کی اومدی؟ چند وقت میمونی؟ وارفته روی گلیم روی ایوون نشستم و سعی کردم از حواس پرتی ننه استفاده کنم و کمی خودم رو جمع و جور کنم. با این رفتاری که از ننه دیدم اگه حقیقتو میفهمید دمار از روزگارم در می آورد. خیلی دلتنگتون بودم ننه. یکی از آشناهای زبیده خانم داشت میرفته خودشون. زبیده خانم منو هم باهاش فرستاد. ننه به سمتم برگشت و گفت: همینجور دست خالی؟ کیفی ساکی؟ من فکر کردم با قوم شوهرت اومدیده، حالا هم اومدی به ما سری بزنی. سری گفتم: ای وای، وسایلمو تو ماشین اون آشنا جا گذاشتم. از بس گیجم. ای بابا، حالا چی کار کنم؟ تو دلم گفتم خاک بر سرت پوری که این مدت فقط دروغ گفتن و خوب یاد گرفتی. ننه سری به نشونه افسوس تکون داد و گفت: چند دست لباس اینجا هست. بیا این بچه رو بردار ببر داخل، جیگر منو خون کرد. همراه ننه و علی رفتیم تو سالن. رو به ننه گفتم: فروزان چی شد؟ علی چرا اینجاست؟ ننه با حرص گفت: گور به گور بشه اون مادر مرده که هر چی میکشم از دست اون فروزانه. من احمق روز اولی که آقات گفت طلاقش میدم گفتم بچه‌هاشو نگه میدارم. چه میدونستم اینا بچه نیستن و فتنن. حسینو که سر 2 روز دادم آقات گفتم نوزاد شیر میخواد، من از پسش بر نمیام. آقاتم مجبور شد ببره بچه رو بده به فروزان. منتها علی رو دیگه آقات قبول نکرد. گفت این بچه باید همینجا باشه. خدا رو شکر زنیکه رو 3 طلاقه کرده. وگرنه اونقدر حیله‌گر بود که دست و دلم بلرزه واسه خام شدن آقات. با غصه نگاهی به علی انداختم. از دست ننه یک کتک خورده بود و با لبای ورچیده تو خودش جمع شده بود. حرف ننه که تموم شد، علی با بغض گفت: دلم واسه ننم تنگ شده. ننه رو ترش کرد. خوبه همه گنداتو من جمع میکنم. دلت واسه ننه تنگ شده؟ دلت غلط کرد. مگه نگفتم دیگه حق نداری اسم اون زنیکه رو ببری؟ ننت ولت کرده رفته به امون خدا. امروز فرداست شوهر کنه، اون یکی طولشم بندازه رو سر من بدبخت. اشاره‌ای به علی کردم و گفتم: برو تو اتاق بازی کن علی جون. بعدن میریم ننتو ببینی. دلم واسش سوخته بود. میدونستم ننه رفتار خوبی باهاش نداره. من و توران که بچه‌های خودش بودیم سر کوچکترین چیزی ازش کتک مفصل میخوردیم. حالا این طفل معصوم که بچه یه حبوش بود و به قول خودش آینه دقش. با ملایمت رو به ننه گفتم: ننه، تو خودت روز اول گفتی این بچه رو نگه میداری. حالا ننه این هر غلطی کرده قرار نیست سر این بچه تلافی کنی که. ننه با خشم گفت: تو لازم نکرده درس اخلاق به من بدی.
مگه میدونی من از دست این وزه چی میکشم؟ روز و شب نذاشته واسه من. یا با سنگ پرنده ها رو میزنه یا تو کوچه با بچه‌ها دعوا میکنه. زده سر پسر شمسی خانومو شکسته. کم به خاطرش حرف نشنیدم از این و اون. خب چرا تحویل ننش نمیدین؟ مگه نمیگی آقا 3 طلاقش کرده و دیگه نمیتونه برگرده؟ آقات راضی نمیشه. اون زنی که خودشم تو خونه ی آقاش جا نداره. اون وقت 2 تا بچه بندازه رو سر خودش. تا الانم اگه نگهش داشتن صدقه سر پدر شوهر توئه که سفارششو کرده. هرچی نباشه خواهر احمقش واسه پسرش یه زن خوب لقمه گرفته. لابد خواسته اینجوری جبران کنه. هم با خودم گفتم خبر نداری لقمه‌ای که واسه پسرش گرفتن تو زرد از آب در اومده. آقام که اومد و منو دید تعجب کرد. میگفت همین چند روز قبل با آقا حجت حرف زدم و سراغ تو گرفتم. گفته عباس مریض احواله و پوری کل وقت بالا سرشه. حالا چی شده؟ هنوز پسرش خوب نشده؟ تو پاشدی اومدی دیدنی؟ لب گزیدم و گفتم خب عباس بهتر شده بود. منم یه مدت خیلی فشارون بود. زبیده خانم خودش منو فرستاد. گفت برو حالا هوا عوض بشه. آقام سری تکون داد و دیگه بحث و کش نداد. اما ننه انگار شک کرده بود به حال روزم. مخصوصاً که رد کبودی روی بدنمو دیده بود. نمیدونستم اون رد کبودی اثر کتکیه که از دست زبیده خانم خوردم یا رد کشیدگی دستم روی کاشی‌های حیاط خونه‌شون. فردای اون روز ننه به محض اینکه چشم آقا رو دور دید، سوال جوابم کرد. اولش در مورد زندگیم و عباس و روابطم پرسید. منم همه رو کوتاه و مختصر جواب میدادم. ننه هرسی از جوابای آره و نه من گفت درد بگیری بچه. چرا این آدم جواب منو نمیدی؟ خونه چی شد؟ به نامت زدن؟ سری تکون دادم و گفتم فعلا نه. ننه عصبانی شد. یعنی چی که فعلا نه؟ روز اول قرار بود هفته به ماه نکشیده یه خونه به نامت بزنن. واسه چی پیگیر نشدی؟ اصلا من اشتباه کردم این مورد رو به خودت سپردم. باید از اول این زمین و پول مهریه خودم پیگیر می شدم. اینا تو رو بچه و احمق فرض کردن. فکر کردن میتونن سرت چیره بمالن. کلافه گفتم پیگیر شدم ننه. چند بار حرفشو پیش کشیدم اما هر بار بهونه‌ای آوردن. حالا هم که قرار نیست فرار کنن. آقا حجت گفت این سری رفتیده وقتی برگشتی میریم به نامت میزنیم. اگه این سری نزدن بعد خودت بیا و پیگیر شو. رابطت باهاشون خوبه؟ بهت سخت نمیگیرن؟ خوبن ننه. همه چی خوبه. عباس خوبه. زبیده خانم منو این دختر خودش میدونه. اینقدر قصه منو نخور ننه. ننه اما آهی کشید. الان که دیدمه دیگه قصه تو رو نمیخورم. معلومه تو اون خونه جات خوبه. چون تو همین چند وقته آب افتاد زیر پوستت. دلنگرون اون توران خیر ندیدم. دیدی چطور زندگی خودشو تباه کرد؟ نتونستیم عروسی واسش بگیریم نه جهیزیه‌ای بدیم. دیدیش دیگه. حالش چطوره؟ شکمش هم بالا اومده، زندگیش خوبه، شوهرش بسازه. نیم نگاهی بهش انداختم و گفتم سراغ زندگی تورانو از خودش بگیر ننه. از من میپرسی بهت میگم زندگیش خوب نیست. تو یه اتاق کوچیک تو محله پایین شهر زندگی میکنه. این مدت اگه کمکای من نبود حتی نون شبم واسه خوردن نداشت. شوهرش صدقه سر طرد شدن توران هر جور دلش میخواد باهاش رفتار میکنه. توران آبستن بود درست، اما از شوهرش آبستن بود. شما یه جوری رفتار کردید که انگار از مرد غریبه آبستن شده. الانم اگه میخواید بدونید حال و روزش چطوره یه روز برید و بهش سر بزنید. یا اصلا خبر بفرستید برگرده ده بیاد بهتون سر بزنه. درسته از توران بی نهایت دلگیر بودم، اما دلمم نمی اومد به ننه دروغ بگم و اونو به فکر توران نندازم. ننه با غصه گفت به خدا خودمم پشیمون شدم. 1000 بار با آقات گفتم اشتباه کردیم. دختره رو باید با عزت و احترام و منت تحویل قوم شوهر میدادیم، نه اینکه طردش کنیم تا زبون اونا درازتر بشه. اما اینقدر اون مدت از زمین و زمان واسمون باریده بود که اصلا نفهمیدیم چطور دست این دختر رو عین بیوه زنا گذاشتیم تو دست شوهرش. اولش ماجرای نامزدی تو، بعد فوت محسن، بعدم آبستن شدن خودش. سری تکون دادم و گفتم حالا هم وقت واسه یه جبران هست. موعد زایمانش که نزدیک شد بری دنبالش. بیاریدش اینجا تو خونه خودتون ازش مراقبت کنید تا همینجا زایمان کنه و بتونید حسابی مراقبش باشید. آره همین کارو میکنم. الانم هر وقت تو خواستی بری یکم وسیله میدم ببری واسش بهش بدی، بلکه دلش با ما صاف بشه. باشه گفتم و سرمو گرم بافتن شال گردنی کردم که ننه رج اولش رو بافته بود و من داشتم ادامش میدادم. 1-2 روزی از اومدنم به خونه آقام گذشته بود. تو اون 2 روز متوجه شده بودم که علی اصلا حال و روز خوبی نداره. ننه بی بهونه و با بهانه کتکش میزد.
مدام مادرش رو جلوی چشمش نفرین می‌کرد و اشک بچه رو در می‌آورد. اگرم چیزی بهش میگفتم رو ترش می‌کرد که 2 روزه اومدی چرا طرف این بچه رو میگیری؟ میگفت تو که نمیدونی این بچه چه جور خون به جیگر من میکنه. نگاش نکن که جلوی تو مظلومه. به وقتش خوب بلده چطور جون منو به لب برسونه. روز دوم وقتی دیدم علی حتی لب به ناهارش نزد و با مظلومیت دست دور پاش حلقه کرد و یه گوشه نشست، دلم واسش کباب شد. بدون اینکه به ننه بگم، همین که آقام رفت سر کار و ننه سرش گرم کار شد، دست علی رو گرفتم و از خونه زدم بیرون. بچه ی بیچاره اونقدر دلتنگ مادرش بود که تا من ننه رو صدا می زدم اشک تو چشمش جمع می شد. سنی هم نداشت و دست زوری نداشت. گیر افتاده بود بین یه مش آدم خودخواه که جز خودشون به هیچ کسی فکر نمی کردن. با یکی از اهالی ده که ماشین داشت رفتیم ده فروزان. هم می خواستم علی مادرش رو ببینه، هم می خواستم ببینم فروزان از چیزی خبر داره یا نه. در خونه یه پدری فروزان رو زدم و نگاهی به علی انداختم. از شدت شوق رو پاهاش بند نبود و مدام میگفت یعنی واقعا میتونم ننمو ببینم. زن جوانی در خونه رو باز کرد. چشمش که به من افتاد منو شناخت و با تعجب گفت زن عباسی اینجا چی کار میکنی؟ چهرهش آشنا بود اما اصلا حوصله نداشتم فکر کنم ببینم این زن کیه و چه نسبتی با عباس داره. زنمو به محض دیدن علی رو ترش کرد. اینو چرا با خودت آوردی؟ ننش کم بود یه نونخوره اضافه هم با خودش آورده. حالا نوبت دومیه. اخمی کردم و گفتم فروزان کجاست؟ میخوام ببینمش. زن جوون در رو کامل باز کرد و اشاره‌ای به داخل کرد. تو حیاته، بیا تو. پشت سرش وارد حیاط خونه شدم. فروزان بچه رو با چادر به کمرش بسته بود و داشت حیاط رو جارو میزد. علی به محض دیدنش با صدای بلند زد زیر گریه و دوید طرفش. فروزان هیجان زده جارو رو انداخت و بغلش رو برای علی باز کرد. علی که فرو رفت تو آغوشش جوری با صدای بلند زد زیر گریه که اشک منم در اومد. بچه ی بیچاره چقدر دلتنگ مادرش بوده. گوشه ایستادم و اجازه دادم چند دقیقه رفع دلتنگی کنن. علی دست دور صورت فروزان حلقه کرده بود و مدام گونه مادرش رو میبوسید. فروزانم اشکش بند نمی اومد و تلاش میکرد حسین رو آروم کنه. جلو رفتم تا حسین رو ازش بگیرم. منو که دید با چشمای خیس از اشک زمزمه کرد تو آوردیش پوری؟ سری تکون دادم و حسین رو ازش گرفتم. فروزان سفت علی رو بغل گرفت و گفت تا عمر دارم مدیونتم. دنیا رو به هم بخشیدی. با تعارف فروزان روی گلیمی که گوشه ی حیاط انداخته بودن نشستم و حسین رو پام نشوندم. بزرگتر شده بود و بی نهایت شبیه بچگیای محسن بود. با صدای خفه‌ای گفتم خدا داداش محسنم رو رحمت کنه. چقدر حسین داره شبیهش میشه. فروزان زد زیر گریه. ببین واسه زندگی منو شدم کلفت این خونه. واسه یه لقمه نونی که میندازن جلوم باید 1000 جور حرف بشنوم. از طرف من به آقات بگو این رسمش نبود. بگو تا عمر دارم آهم پشت سر خودش و زندگیشه. فکر کرده من از بچه‌مو به کشتن دادم. ندید حال و روز منو، نفهمید که من میخواستم خودمو از بین ببرم از عذاب وجدان. محسنمو خدا ازم گرفت. ولی این طفل معصومو ننه بیرحم تو ازم گرفت. باز جای شکرش باقی بود نتونست از پس حسین بر بیاد. وگرنه به خدا قسم میخواستم برم خودمو از بالای کوه پرت کنم پایین تا خلاص شم از این درد و رنج. تا عذاب وجدان مرگم تا ابد با ننه آقات باشه. اما وقتی چشمای مظلوم این بچه رو میبینم دست و دلم میلرزه. میگم فروزان تو که زندگیت نابود شد. حداقل پشت بچه‌هات باش و نذار آینده‌شون خراب بشه. اما چیکار کنم؟ دست زوری ندارم. نه منبع درآمدی نه خانواده حمایتگری. من بدبخت اگه روز اول خانواده‌ام پشتم بودن و زمین نبود که بیام زن یه مرد زن و بچه دار بشم و تا قیامت نفرین ننتو بندازم پشت خودم. نگاه نکن که 4 روز داداش حجتم اینجا بود و هوامو داشت. باقی خواهر برادرام چشم دیدن منو ندارن. زن آقام واسه یه تیکه نون خوشی که میذاره جلوم 1000 جور کار میکشه ازم. تو بگو من چی کار کنم؟ به خدا ناراحت نشی از دستم ولی ننت قدرتو چیز خور کرده. وگرنه محال بودون دست بکشه از مادر پسراش. اینو گفت و دوباره زد زیر گریه. والا ما زندگیمون خوب بود. به خدا قسم محسن جون و عمر من بود. چطور میتونه منو مقصر مرگش بدونه؟ یه این بچه‌ها رو عین گل بزرگ کردم. با یه خطا باید این بلاها رو سرم بیاره. شونه بالا انداختم و گفتم چی بگم فروزان؟ تنها کاری که از دست من ساخته بود این بود که بچه رو بیارم تو رو ببینه. این روزا خیلی دلش تنگ میشد واسط. الانم دور از چشم ننم آوردمش.
وقتی رفتم خونه باید 1000 جور حرف بشنوم. فروزان دستمو گرفت و بوسید و با التماس گفت با آقات حرف بزن پوری. با ننت حرف بزن. یه کاری واسم بکن. یه اتاق کوچیک تو ده خودتون واسم بگیرن، بذارم بالای سر بچه‌هام باشم. خودم نون میپزم، گندم و آرد میکنم، کلفتی اینو اونو میکنم و خرج خودمو میدم. التماست میکنم پوری. راضیشون کن برگردم بالا سر بچه‌هام. به خدا آخر دق میکنم از غم این بچه‌ها. من خطاکار. بچه‌هام چه گناهی کردن؟ خودت میدونی ننت چشم دیدن علی رو نداره. میدونی کتکش میزنه. تو که اینقدر این بچه‌ها رو دوست داشتی، نخوا عذاب بکشن. نیم نگاهی بهش انداختم و با صدای گرفته‌ای گفتم چرا باید بهت کمک کنم فروزان؟ اصلا چطور میتونی از من کمک بخوای؟ یادت رفته چی به سر زندگی من آوردی؟ یادت رفته چطور با دوز و کلک منو نشوندی سر سفره عقد؟ اون موقع که خدا رو بنده نبودی میگفتی بهت لطف کردم. الان از من کمک میخوای؟ فروزان با غصه گفت حلالم کن. کینه چشممو کور کرده بود. به خدا نمیدونی تو چه وضعیتی بودم. از یه طرف تو کل خانواده‌ام هیچ کس چشم دیدنمو نداشت. آرزو به دل مونده بودم تو یکی از مراسماشون من بدبخت و هم آدم حساب کنن و دعوتم کنن. از اون ورم ننت خون به جیگرم کرده بود و روز عقدم اونطور خاک بر سرم کرده بود. منم ازش کینه به دل گرفته بودم. وقتی زبیده تو رو واسه عباس پیشنهاد داد، من واسه اینکه هم زهرمو به ننت بپاشم هم خودمو بینشون جا کنم این اشتباهو کردم. به خدا نادونی کردم. منو حلال کن. دست علی رو که چسبیده بود به مادرش و لحظه ازش دور نمیشد گرفتم و گفتم پس اینو یادت باشه فروزان. تو بدی کردی ولی من بچه‌تو آوردم تا ببینی. خواستم به سمت در برم که علی زد زیر گریه. پاهاشو محکم میکوبید زمین و میگفت میخوام پیش ننم بمونم. کلاف دستشو کشیدم و گفتم علی داداش باید بریم. بخوای اینجوری کنی دیگه نمیارمت پیش مادرت تا. فروزان با گریه دستمو گرفت و گفت بذار پیشم باشه. تو رو جون هر کسی که دوست داری بذار بمونه. شب خودم میارمش. به خدا که میارمش. دست علی رو کشیدم و گفتم نه نمیشه. واسه همین قدر آوردنشم باید کلی جواب پس بدم. اگه شب بمونه که دیگه قیامت به پا میشه. و علی رو کشیدم سمت در. فروزانم بچه به بغل دنبالم میومد و التماسم میکرد. جلوی در که رسیدم فروزان بازومو گرفت و گفت چی کار کنم حلالم کنی؟ چی کار کنم بگذری از گناهمو بذاری بچه‌مو بیشتر ببینم؟ این حرفا که زد یهو فکری به ذهنم رسید. برگشتم سمتش و گفتم اگه بتونی یه کاری واسم انجام بدی شاید منم با آقام حرف زدم و رازیش کردم بیای بالا سر بچه‌هات. فروزان دستمو گرفت و بوسید و گفت کلفتی خونتو میکنم. اگه کمکم کنی هر کاری از دستم بر بیاد واسط انجام میدم. دستمو کشیدم و بی مقدمه گفتم زن داداشت زبیده خانوم منو از خونش بیرون کرده. باهاش حرف بزن و رازیش کن بیا دنبالم. هر وقت خون اومد دنبالم منم با آقام حرف میزنم و رازیش میکنم. البته قول نمیدم که 100% راضی بشه، اما من تمام تلاش خودمو میکنم. فروزان با تعجب گفت تو رو بیرون کرده؟ چرا همچین کاری کرده؟ بی‌حوصله گفتم من نمیخوام در موردش حرف بزنم. فقط بدون هر چی بوده سوء تفاهم بوده. مگه نمیگی بین همین خواهر برادرات فقط آقا حجت باهات خوبه؟ خب باهاش حرف بزن رازیش کن بیان دنبالم. بعدم دست علی رو گرفتم و بی توجه به گریه کردنش کشون از اونجا دورش کردم. کم کم گریه علیم بند اومد و پرسون آدرس کسی که ماشین داشته باشه رو از بین اهالی پرسیدم و پیدا کردم و با دادن مبلغی پول برگشتیم ده. همونطور که حدس می‌زدم ننه با توپ پر منتظرم بود. همین که وارد خونه شدیم اول گوش علی رو پیچوند و با جارو زد تو کمرش و فرستادش تو اتاق. بعدم با همون جارو یکی کوبی تو بازوی من و گفت برداشتی کجا بردی این بچه رو؟ نمیگی من نگران میشم؟ جواب آقا تو چی میدادم اگه میومد و میدید بچهش نیست؟ هان؟ با طعنه گفتم اینقدر زدی این بچه رو کبود کردی هر بار بابتش با آقا جواب پس دادی؟ ننه نیشگون سفتی ازم گرفت و با هرس گفت میگم کدوم گوری بودی پوری؟ علی از دم اتاق با گریه گفت رفته بودیم دیدن ننه. آبجی پوری منو برد. ننه سری به نشونه افسوس تکون داد. ای خاک بر سر من با این بچه بزرگ کردنم. تو طرف منی یا اون زنی که یه شیاد دغل‌باز؟ برداشتی بچه رو بردی اونجا که چی بشه؟ خود شیرینی قوم شوهرتو بکنی بدبخت. حالا خوبه تو رو در حد پسر شیرین عقلشون دونستن. وگرنه دیگه چه غلطی میکردی؟
با خشم ازش فاصله گرفتم و گفتم من نه کاری به شوهرم دارم نه کاری به قوم و خویشش. تو نماز میخونی ننه؟ نماز میخونی و بچه بی مادر رو سیاه و کبود میکنی؟ اصلا فروزان بد. هرچی تو دربارش میگی درسته. زده بچه‌ش رو از بین برده. زندگی رو واسه تو جهنم کرده. منو بیچاره کرده. باشه، همه اینا قبول. اما این بچه یه طفل معصوم چه گناهی کرده؟ چرا علی باید تاوان خریت مادرش رو بده؟ مگه نمیگی 3 طلاقش کردن؟ خب بذار بچه‌هاش پیش خودش باشن. ننه شروع کرد به نفرین کردن فروزان و ایل و تبارش. چیز خورت کردن. کارت به جایی رسیده طرف هووی منو میگیری؟ ای خاک بر سر من با این بچه بزرگ کردنم. به خدا این حرفا رو با آقات بگی شیرم و حرومت میکنم پوری. تا دنیاست تو صورتت هم نگاه نمیکنم. 4 روز اومدی اینجا میخوای فتنه بپا کنی؟ مگه بهت نمیگم علی رو آقات گفته باید نگه داریم؟ وگرنه که اگه دست من بود بچه‌شو میفرستادم پیش خودش. بی‌حوصله گفتم هر کاری میخوای بکنی بکن. بگیریم بچه رو بزن، عذاب اون دنیا رو واسه خودت جور کن. اصلا به من چه؟ حرف زدم با ننه عین کوبیدن آب تو هاون بود. هیچ فایده‌ای نداشت چون ننه به شدت حق به جانب بود و تهش حرف خودش بود. منم 1000 جور مشکل و گرفتاری داشتم و اصلا دلم نمیخواست یه فکر جدید به 1000 فکر تو سرم اضافه کنم. راستشون روزا فکر و خیالای زیادی تو سرم میچرخید. اسم و چهره محمد حتی لحظه‌ای از جلوی چشمم دور نمیشد. دلم میخواست حتی اگه شده از دور یه بار دیگه ببینمش. با خودم میگفتم حتما اون دختر سپیده از فرصت استفاده کرده و دوباره به محمد نزدیک شده. اونم که از طرف من ضربه خورده حتما خیلی زود دل میده به دل اون دختر. شبا همش با گریه میخوابیدم و طول روز از شدت سردرد چشمام باز نمیشد. یادم روز 4 بود و هیچ خبری از فروزان و زبیده خانم نبود. صبح زود با صدای زنگ تلفنی که آقا تازه سیمش رو کشیده بود چشم باز کردم. ننه که تلفن رو برداشت گیج از شبی که نتونسته بودم چشم روی هم بذارم پتو رو سرم کشیدم و چشم بستم. تازه چشمم گرم خواب شده بود که با حس کشیده شدن موهام چشم باز کردم و آخی از درد گفتم. ننه بود. جوری عصبانی بود که شک نداشتم اگه میتونست همونجا جونمو میگرفت و خلاصم میکرد. مشت میکوبید تو سرم. موهامو میکشید و به سر و صورتش ضربه میزد و فحشم میداد. لعنت بهت. من تو رو اینجوری بار آوردم. زن یکی دیگه باشی و خودتو به یکی دیگه عرضه کنی. ای خاک بر سر من با این بچه بزرگ کردنم. خاک 2 عالم بر سرم. ای کاش جفتتون سر رضا رفته بودین تا امروز بابت غلطی که کردید من شرمنده نباشم. کارم به جایی رسیده که زنی که زنگ زده میگه حواست به دختر هر جاییت باشه. یهو اونجا با یکی نریزه رو هم و تشت رسوایی شما رو از بوم بندازه پایین. چه غلطی کردی پوری؟ هان؟ حرف زن در به در شده. چرا خفه خون گرفتی؟ میگفت و میزد و نفرینم میکرد. به هر بدبختی بود ازش فاصله گرفتم و با هر صدامو بالا بردم. چی کار میکنی ننه؟ واسه چی هر مزخرفی اون زن گفته رو باور کردی؟ اینا رو گفتم و سیل اشکم روونه شد. دستی به سر دردناکم کشیدم و با گریه گفتم هرچی گفته واسه خودش گفته. تو که وضعیت منو تو اون خونه نمیدونی. روز اول گفتی 2 ماه برم و بعد برگردم. ولی چی شد؟ این همه وقت اومدی ببینی من کجا زندگی میکنم؟ اصلا از زندگیم راضیم یا نه؟ خیالتون راحت بود که شهر 2 تا نونخور از سرتون کم شده. اون وقت نگفتید یه توکه پا بریم شهر ببینیم این 2 تا دختر دارن چطور زندگی میکنن؟ اینجا موندی و لله بچه‌های فروزان شدی. بچه‌ها رو میدادی دست مادرشون تا هم اون راحت بچه‌هاشو بزرگ کنه، هم تو راحت به ما رسیدگی کنی. چطور نیومدید ننه؟ چطور؟ اون از سوران که صدقه سر طرد شدنش تن به هر کاری میده تا شوهرش ترکش نکنه. اینم از من که با 4 تا دروغ و دغل بغد کسی درام آوردن که عقدم از بیخوبان ایراد داشت. فکر کردی من خوشبختم ننه؟ فکر کردی تو اون خونه دارم با خوشی زندگی میکنم؟ نه. بدبخت‌تر از من به عمرت ندیدی و نمیبینی. منی که برادر شوهرم جلوی شوهرم بهم دست درازی میکنه و شوهرم حتی نمیفهمه چه اتفاقی داره میفته. منی که فقط از شوهر داشتن یه اسم سنگین تو شناسنامه‌ام دارم و ماهی یه بارم رفع نیاز اون به اجبار. آخه من چه میفهمم شوهر چیه؟ روز اول بهت گفتم نمیرم. گفتم این مرد عقلش قد بچه هاست. من چطور باهاش زندگی کنم؟ اولش با هم راه اومدی. اولش گفتی هر طور شده طلاق تو میگیرم. اما تا زبیده خانم اومد و شمشیر رو از رو بست و 4 تا تهدیدتون کرد پا پس کشیدید. بعدم که چشمتون افتاد به یه زمین و 4 قرون پول
گفتی طلاق به او معصیته. گناهه و اله و بله. چه گناهی؟ گناه رو در حق من کردن که تو این سن اسیر همچین زندگی شدم. حالا اومدی جواب چیو ازم بگیری ننه؟ زبیده خانم هرچی گفته دروغای پسرش بوده. من فقط با یه آشنای دور رفته بودم مهمونی. هیچ رابطه‌ای هم بین ما نبوده. خدا شاهده حتی نوک انگشت اون مردم به من نخورده. ننه دست گرفت رو سرش و نالید. ای خدا، من چه گناهی به درگاهت کردم که این دوتا رو نصیب من کردی؟ مادر شوهرت زنگ زده، میگه به پوری بگی تا داره اسم عباس تو شناسنامه‌شه. ما هم نمیایم دنبالش. بمونه همونجا تا قدر عافیت بدونه. خیر نبینی بچه. من جواب فک و فامیل و در و همسایه رو چی بدم؟ تو این دهی که همو میشناسن، آقا چطور دیگه قدلم کنه؟ بگیم دخترمون رفت شهر و یاغی شد. بگیم دخترمون شوهر داره و رفته با یکی دیگه ریخته رو هم. با گریه گفتم نه، برو بگو یه داماد شیرین عقل دارم که دخترم همین اول راهی از زندگی باهاش سیر شده. مردی که نمیفهمه من چه مرگمه، نمیتونم دوتا کلام باش حرف بزنم، به درد زندگی با من میخوره ننه. آره، ننه با غیظ گفت. خب اینا یعنی چی؟ نکنه طلاق میخوای؟ خودم هم نمیدونستم چه مرگمه و چی میخوام. واسه همین سکوت کردم و خیره شدم به یه نقطه. ننه از جا بلند شد و گفت اگه اینطوره که زبیده خانم میگه که یه جورایی هم خودت داری تاییدش میکنی، میری میافتی به دست و پای مادر شوهره تا از گناهت بگذره. به خدا آقات بفهمه زندت نمیذاره. میشنوی چی میگم پوری؟ تو دیگه دختر آفتاب مهتاب ندیده یه خونه ی آقات نیستی. یه زن شوهر داری. میدونی تو این روستا چه آینده‌ای در انتظارته؟ رو ترش کردم و گفتم بهتر اصلا بذار آقا منو خلاص کنه. خلاص شم از این زندگی نکبتبار. خیلی بهتره تا برگردم اونجا. اصلا بمونم اینجا، موهام این دندونام سفید بشه، کلی بهتره. ننه غرغر کنان از جا بلند شد و گفت من حرف آخرمو بهت زدم. 2 روز حرف ما از دهن این مردم افتاده. نمیخوام دوباره بشم لغلقه زبون این مردم یاوه‌گو. میشنوی چی میگم پوران؟ دراز کشیدم رو تشک و پتو رو کشیدم سرم. از طرفی دلم میخواست برگردم، چون با این وضعیتی که میدیدم زندگی تو خونه زبیده خانم 100 شرف داشت به زندگی تو خونه آقا. از طرفی هم دلم میخواست یه حامی قوی داشته باشم تا تو همچین شرایطی کنارم باشه. یکی که حرفمو درک کنه و راه درست و جلوی پام بذاره و حمایتم کنه تا از اون زندگی بیام بیرون. از فردای اون روز اما ننه رفتارش با هم عوض شد. مدام طعنه میزد و سرزنشم میکرد که چطور در حالی که شوهر داشتم رفتم دنبال کس دیگه‌ای. میگفت اصلا شما جفتتون به عمه‌هاتون کشیدین، وگرنه من بدبخت تا بعد از عقدمم یه تار موم آقات ندیده بود. چه رسد به غریبه. میگفت 3 ماه با آقات عقد بودم، نذاشتم پر 4 قدمو کنار بزنه. ولی شما چی؟ اون از توران خیر ندیده که تو دوران عقد خودشو به اون پسره عرضه کرد. اینم از تو که معلوم نیست چه غلطی کردی که دست خالی پرتت کردن از خونشون بیرون. اون روزا تموم امید من به فروزان بود، چون دیگه تحمل شنیدن حرفای ننه رو نداشتم. تازه شانس آورده بودم ننه هنوز حرفی با آقام نزده بود. 3 روز بعد، درست زمانی که داشتم ناامید می شدم از با درمیونی فروزان، اول صبح بود که در خونه رو زدن. آقام تازه رفته بود از خونه بیرون و ننه زیر لب داشت غرغر می کرد و نخود لوبیا پاک می کرد که صدای زنگ در بلند شد. علی همونطور که داشت لقمه صبحونش رو می خورد دوید تو حیاط و طولی نکشید که صدای هیجان زده علی به گوشم رسید. ننه فروزان. هیجان زده از پنجره نگاهی به حیاط انداختم. ننه رو ترش کرد و از جا بلند شد. باید برم حق این زنیکه رو بذارم کف دستش. از اول قرار بود گورش رو گم کنه و تحت هیچ شرایطی پا تو این خونه نذاره. نمیدونم چطور دوباره اومده. از جا که بلند شد و از پنجره حیاط رو نگاه کرد، لب گزید و رو به من گفت الهی خیر نبینی پوران که جز بدبختی چیزی واسه ما نداری. این زنی که با مادر شوهرت اومده. هر غلطی که کردی اگه بیفته تو دهن فروزان، فکر کردی دیگه میتونی سرتو بالا بگیری تو این ده؟ 1000 تا میذاره روش، میذاره کف دست مردم. به حد کافی هم از همون کینه به دل داره. اصلا همین حال و روز و این زندگی که داری از صدق سریع کینه همین خانومه. بی توجه به خورخور ننه دستی به لباسم کشیدم و رفتم تو حیاط. زبیده خانم با اخمای درهم با اکراه داشت به سمت نشیمن می اومد و فروزان مدام زیر گوشش حرف می زد. زبیده خانم که منو دید اخمش یهو غلیظ‌تر شد. با شرمندگی سرمو پایین انداختم و
زیر لب سلام کردم. فروزان با ملایمت گفت بریم تو زن داداش. اونجا حرف میزنیم. ننه دستپاچه بیرون اومد و احوال پرسی کرد با زبیده خانم. هرچند زبیده خانم اصلا محلش نداد و فقط زیر لب به زور جواب سلامش رو داد. ننه همه رو دعوت کرد داخل و بعدم با حرص نیشگونی از پهلوی من گرفت. ذلیل بشی که به خاطر تو باید تن به همچین خفتی بدم. وگرنه قلم پای این زنیکه رو خورد میکردم و نمیذاشتم پا تو این خونه بذاره. با چشمای خیس از اشک رفتم تو نشیمن. زبیده خانم یه جوری نشسته بود که انگار آرش میومد از این که اومده. فروزانم مدام چشم و ابرو میومد واسش و زیر گوشش پچ پچ میکرد. علی هم که چسبیده بود به مادرش رو ازش جدا نمیشد. ننه که دید جو خیلی سنگینه از جا پا شد و گفت میرم یه چای بریزم بیارم. تا جلوی در که رفت زبیده خانم به حرف اومد و با لحن سردی گفت بیا بشین آسیه خانم. من برای خوردن چای اومدم این قائله رو ختم به خیر یا شر کنم. اینو گفت و نگاه بدی به من انداخت. ننه که همیشه هیچ کس جلو دارش نبود وا رفته همون جلوی در نشست و شرمنده از خطا و گناه من سرشو پایین انداخت. با اینکه از ننه خیلی دلگیر بودم، اما از اینکه به خاطر من اینطور شرمنده شده بود واقعا عذاب وجدان داشتم و خودمو لعنت میفرستادم. زبیده خانم گلویی صاف کرد و گفت من نذاشتم حجت چیزی بفهمه، چون میدونستم دل شوهرم چرکین بشه دیگه نمیشه درستش کرد. بهش گفتم پوری خسته بوده و فرستادمش ده دیدن خانوادش. این کارو کردم چون نمیدونستم ته این ماجرا به کجا کشیده میشه. چون نمیدونستم اصلا با همچین خطایی میشه این دختر رو بخشید و بهش فرصت دوباره داد یا نه. و رو کرده منو ادامه داد. خودت بهتر از هر کسی میدونی پوری که من تو رو عین دخترم میدونستم. هرچی میخواستی نه بهت نمیگفتم. بهت اعتماد داشتم که اجازه میدادم هفته‌ای 3-4 بار بری دیدن خواهرت. اما تو چی کردی؟ از اعتماد من سوء استفاده کردی. بعد جور دلمو شکستی. جوری که تا ابد دلم باهات صاف نمیشه. زن پسر من بودی، 1000 جور ارج و قرب داشتی تو اون خونه، اما رفتی با یکی دیگه ریختی رو هم. باهاش مهمونی رفتی. معلوم نیست. شاید خونه‌شم رفته باشی. فروزان پرید وسط بحث و گفت آدمی زاده دیگه زن داداش. پوری هم بچه سال بوده. یه خطایی کرده، خودش هم پشیمونه. الانم اومدیم اینجا که بالاخره این مشکل رو حل کنیم. نمیشه که تا قیوم قیومت این مشکل پابرجا بمونه. باید تکلیف این دوتا جوونم مشخص بشه. ننه که معلوم بود دیگه بیشتر از این نمیتونه کوتاه بیاد، یهو با حرص گفت ببخشید زبیده خانم، اما یه جوری رفتار نکنید انگار خودتون از اول با صداقت اومدید جلو. حالا هی ما هیچی نمیگیم، شما هم دور ور ندار. یادت نرفته که با همین زنی که 1000 جور نقشه چیدید و یه مراسم عقد سوری را انداختید و یکی دیگر رو گذاشتید سر سفره عقد، اما بچه منو عقد پسر شیرین عقلتون کردید. انگار خواهش و التماسای خودتون رو یادتون رفته. از اولین ما بودیم که اشتباه کردیم که دختر دست گلمون رو سپردیم به شما. والا آدمی که یه بار دروغ بگه 1000 بار دیگه هم دروغ میگه. بچه من میگه فقط توی مهمونی ساده بوده. شما اما جوری رفتار میکنی انگار مچ دخترمو تو تخت با یکی دیگه گرفتی. الانم حرفی نیست. شما میگی دختر من این کارا رو کرده، من میگم نکرده، چون بچه‌مو میشناسم. اگرم خطایی بوده در این حدی که شما میگید نبوده، چون بچه من سرش بره نمیذاره نوک انگشت نامحرم بهش بخوره. خودم بهش شیر دادم، خودم بزرگش کردم. مگه میشه اشتباه کنم؟ الانم فکر میکنیم نه خانی رفته نه خانی اومده. شما از دختر من دلچرکینی؟ خب منم دلم نمیخواد دخترم بیاد تو خونه‌ای که باقی اهلش دل خوشی ازش ندارن. خدا رو شکر دخترم اونقدر خانم و با کمالاته که به سرموش هنوزم به پاش نشسته. تا شنید پوری برگشته ده، ننشو فرستاد یه سر و گوشی آب بده که اگه پوری میخواد از اون زندگی سراسر دروغ بیاد بیرون، اون پا پیش بذاره. حالا هم لازم نیست کسی پا در میونی کنه که بعد بخواد عین شما منت سرمون بذاره. همین امروز عاقد میاریم خطبه طلاق جاری کنه و خلاص. مگه دخترم رو دستم زیادی کرده؟ والا به خدا. راستش اولش که ننه این حرفا رو زد حسابی هول ورم داشت. 1000 بار اومدم بپرم وسط حرفش که هر بار ننه فشاری به پام آورد و ساکتم کرد. با خودم گفتم تموم شد. الان زبیده خانم میره و پشت سرشم نگاه نمیکنه. اما برخلاف تصورم زبیده خانم به تکاپو افتاد. انگار فهمید کسی تو اون خونه منتظرش نبوده که سری گفت عباس من به این دختر عادت کرده. به خدا قسم اگه بهانه‌گیریای اون نبود بدون آوردن عاقد غیابی طلاقش میدادم. مهریش هم که گرفته.
شیربهاشم همینطور. حقی به گردن ما نداره دیگه. ننه سری گفت بله دیگه. عباس شما به نوکر بیجیر مواجب عادت کرده. منتها دختر من دیگه خسته است. طلاقش بدید برگرده همینجا پیش خودم. والا تا آخر عمر دل خودم باشه خیالم راحت تره. خدا رو شکر دخترم سالمه. قشنگه. کدبانوه. سر سال نشده شوهرش میدم به 1000 برابر بهتر از عباس شما. یکی که بتونه 4 کلمه باهاش حرف بزنه. زبیده خانوم هول زده گفت چی میگی آسیه خانوم؟ هی طلاق میکنی. دخترت یه خطایی کرده، حالا دست پیش گرفتی؟ والا هر کی جای شما بود سکوت میکرد. نه اما خندید و گفت عین شما که 1000 تا دروغ گفتید و بعد سکوت کردید. من حرف آخرمو همین اول زدم. نظر آقاشم با من یکیه. طلاق دخترمو بدید شما رو به خیر و ما رو به سلامت. زبیده خانوم نگاه تندی به فروزان کرد و گفت تحویل بگیر. من نمیخواستم بیام اینجا. تو مجبورم کردی. خیال کردم این دختر پشیمونه. نگو دست پیش گرفتن. خواستم حرفی بزنم که ننه ناخنشو فرو کرد تو گوشت دستم و با هر زیر گوشم زمزمه کرد زبون به دهن بگیر ور پریده. لب گزیدم و سکوت کردم. ننه شونه‌ای بالا انداخت. به هر حال کسی دعوتنامه واسه‌تون نفرستاده زبیده خانم. زبیده خانم کمی دست کرد و بعد گفت شما میگی چی کار کنم آسیه خانم؟ شما راه درست بذار جلو پای من. ننه پشت چشمی نازو کرد و گفت اول خونه‌ای که قرار بود به نامش بزنید و به نامش کنید. حسن نیت خودتونو اینطور میتونید به من ثابت کنید. بعدم با عزت و احترام بیای دنبال دخترم. اینم بگم که حق ندارید اشتباهی که کرده بود و بزنید تو سرش. دختر من تا وقتی دختر این خونه بود یک کلمه دروغ من ازش نشنیده بودم. اگرم دروغی گفته و پنهون کاری کرده از خود شما یاد گرفته لابد. به هر حال سن و سالی نداره. زبیده خانوم با هرس گفت دخترت با یه پسر دیگه ریخته رو هم. حالا باید دست مریضات بهش بگم و خونه به نامش کنم. فکر کردید من احمقم؟ نه حق به جانب گفت خیلی خوب. اصراری نیست. دختر من هر غلطی کرده باشه بی خریش ننش. طلاقش بدید و خلاص. مگه نمیگی تکلیف روشن کن؟ بیا اینم تکلیف. اگه میخواید این دختر برگرده باید طبق حرف خودتون اول خونه به نامش بزنید بعد بیای دنبالش. اگرم میگید بی آبرویی کرده یا عاقد بیارید شر این ماجرا کنده شه. دیگه کاسه چه کنم نگیرید دستتون. زبیده خانوم از شدت حرص و عصبانیت حسابی قرمز شده بود و مدام خودخوری میکرد. مطمئن بودم هرگز فکر نمیکرد ننه اینطور پشت من در بیاد. وگرنه پاشو تو اون خونه نمیذاشت. فروزانم از ترس ننه و سر لج افتادنش کاملا سکوت کرده بود و لام تا کام حرف نمیزد. سکوت بینمون حکم فرما بود که بالاخره زبیده خانوم سکوتو شکست و گفت اینجوری نمیشه. من باید با شوهرم حرف بزنم. بهش بگم عروس دست گلش چیکار کرده. ننه بی خیال شونه‌ای بالا انداخت. به هر کی میخواید بگید. حرف من همونه که اول گفتم. اگه میخواید پوری برگرده باید طبق قول و قرار خودتون عمل کنید. اگرم نمیخواید برگرده تا آخر همین هفته طلاقش بدید و تمام. این که بعدش چی به سر پسر شما میاد به ما ربطی نداره. این که بعد طلاق چی به سر دختر من میادم به شما ربطی نداره. زبیده خانم چنگی به کیفش زد و از جا بلند شد و با قدمای بلند از نشیمن بیرون زد. فروزان سر علی رو از روی دامنش برداشت و بوسید و دوید دنبالش. نه اما پشت سرشون نرفت و در نشیمن و پشت سرشون بست و با عصبانیت رو به منی که نگران داشتم به فروزان و زبیده خانم نگاه میکردم گفت برو دعا کن حرفایی که زدم تأثیر داشته باشه و بیان با عزت و احترام برت گردونن. وگرنه به مرگ خودم گیستو میبندم به دوم قاطر و تو کل ده میچرخونمت تا درس عبرتی بشی واسه بقیه دخترا. لب گزیدم و گفتم جلو اونا که خوب طرف منو میگرفتی. هنوز نرفتن حرفای دیگه میزنی ننه؟ ننه دور از چشم فروزان و زبیده خانوم دو دستی کوبید فرق سرم و گفت خب خاک بر سرت. جلوی اونا طرفتو نمیگرفتم که کلات پس معرکه بود. میموندی رو دستم. اسمت هم میافتاد سر زبون پیر و جوون این ده. بعدشم هرچی نباشه دخترمی. بیام پشت تو رو خالی کنم و پشت اونا رو بگیرم. مگه مغز خر خوردم؟ با چشمای خیس از اشک نگاهی به حیاط انداختم. زبیده خانم کلافه دستشو از دست فروزان کشید و بیرون رفت. فروزانم با حالی خراب به سمت علی برگشت. زانو زد و محکم علی رو بغل گرفت و بوسید
و چیزی زیر گوشش گفت و بعد بی توجه به گریه‌های علی با سرعت از خونه بیرون رفت. ننه سری به نشونه افسوس تکون داد. خاک بر سرت که من باید جلوی هوای سابقم اینطور شرمنده بشم. الان همین زنی که یه خیر ندیده فروزان میره همه جا رو پر میکنه که آره. دختر قدرت شوهر داشت و مچشو با یکی دیگه گرفتن. ننه میرفت و میومد و مدام نفرینم میکرد. منم با نگرانی منتظر بودم ببینم ته این ماجرا به کجا کشیده میشه. بی‌حوصله تو حیاط نشسته بودم که علی نزدیکم شد. سرکی به اطراف کشید و آهسته گفت. ننه فروزان گفت به آبجی پوری بگو. گفت بگو من یه قدم برداشتم تو هم یه قدم بردار. میدونستم منظورش چیه. فروزان تقلا میکرد تا زبیده رو راضی کنه و بتونه علی رو ببره پیش خودش. راستش اگه فروزان هیچ کاری هم واسم نمیکرد من قصد داشتم با آقام حرف بزنم. منتها دنبال یه فرصت مناسب بودم تا دور از چشم ننه باهاش حرف بزنم. فردای اون روز وقتی سر صبح ننه واسه خرید شیر و ماست از خونه رفت بیرون، سری جلوی آقا که میخواست بره سر کارو گرفتم و گفتم آقا جون میشه یکم بشینی اینجا؟ حرف دارم باهات. آقام سرد و خوش سری تکون داد و روی گلیم کنج ایوون نشست و همونطور که داشت گل کفشش رو پاک میکرد گفت بگو دختر، بگو که امروز خیلی کار دارم. اولش کمی دست کردم، اما وقتی دیدم آقا مشعله داره سری گفتم شما صبح تا شب خونه نیستی آقا. این بچه علی رو میگم تو این سن محبت و توجه ننش رو میخواد. به خدا دل من خونه از بس گریه میکنه و شبانه روز اسم مادرش رو میبره. آقام کلافه کلاهش رو روی سرش گذاشت و گفت ننش رو طلاق دادم. 3 طلاقشم کردم که فیلم هیچ وقت هوس هندسون نکنه. با ملایمت گفتم منم نگفتم فروزانو عقد کنید که اون یه چیزیه بین خودتون. حرف من سر این بچه پاک و بیگناهه. فروزان خوب یا بد مادر 2 بچه شماست. درست نیست زیر منت این و اون زندگی کنه. شما که 3 طلاقش کردی دیگه هم قصد نداری برگردی بهش. ولی میتونید یه اتاق تو ده خودشون واسش بگیرید، در حد خرجی بچه ها هم کمکش کنید. علی بره پیش ننش، هر از گاهی هم به شما سر بزنه. به خدا که گناه داره. ثواب داره اگه این کارو بکنید. آقام نگاه بدی به هم انداخت و گفت چی شده؟ تو خیرخواه فروزان شدی. یکی از بچه هامو کشت بس نبود. تو رو بیچاره کرد بس نبود. میخوای علی رو هم بسپرم دستش، دور از جونش جنازش رو تحویلم بده. حسینم از سر اجبار دادم دستش. بچه رو که از شیر بگیره میرم ازش پس میگیرم. آقام حرفاشو زد و بی حوصله از جا بلند شد. دلم نمیخواست ننه رو این وسط خراب کنم. تا جلوی در باهاش رفتم و گفتم آقا علی بچه شماست. خودتون یه بار بهش توجه کنید متوجه میشید که این بچه اینجا چقدر اذیت میشه. حتی لحظه لبخند به لبش نمیاد. به خدا گناه داره. بعد از فوت محسن خیلی تنها شده. بعدم که از مادرش و برادر کوچیکترش جدا شده. گناه داره. آقام بی حرف سری تکون داد و بیرون رفت. امید داشتم حرفام کمی روش تاثیر گذاشته باشه. چون واقعا دلم واسه علی میسوخت و حقش نبود تو همچین شرایطی بزرگ بشه. آخه برادر کوچولوم اصلا سنی نداشت. ننه تازه برگشته بود که در خونه رو زدن. به دلم افتاده بود که زبیده خانومه. در رو که باز کردم فهمیدم حسم درسته. زبیده خانوم با اخمای درهم همراه فروزان برگشته بود. منو که دید با خشم گفت هر غلطی دلت خواست کردی، حالا باید برای برگشتنت منتم بکشم. برو خدا رو شکر کن عباس اسمت از زبونش نمیافته. وگرنه هرگز اسمتو نمی آوردم. اینو گفت و با دست عقبم زد و وارد خونه شد. فروزان قبل از اینکه وارد حیاط بشه با التماس آروم گفت چی کار کردی پوری؟ با آقا قدرت حرف زدی؟ سری تکون دادم و گفتم بهش گفتم. منتها هنوز داغ محسن واسش تازه است. میگه نمیتونم علی رو هم بدم دستش تا دور از جونش یه بلایم سر اون بیاره. اما نترس، من بازم باهاش صحبت میکنم. فروزان با صدای خفه‌ای تشکر کرد و اومد داخل. ننه با اخم و روی در هم جلوی زبیده خانم نشسته بود و بی توجه به زبیده خانم داشت چای میخورد. زبیده خانم پشت چشمی نازک کرد و گفت من با آقا حجت حرف زدم. گفتم عروست همچین دست گلی به آب داده. حالا دست پیش گرفتن که باید خونه به نام خانم بزنی تا برگرده. آقا حجت هم گفت چیزی که زیاده زن واسه عباس. واسه چی بریم منت همچین دختری رو بکشیم؟ طلاقش بدید و تموم. هول افتاد به دلم. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید.
و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.